سلام دوستای گلم، به کانال آوای زندگی خوش آمدین. من سیاوش هستم و 4 تا خواهر و برادر هستیم. من پسر بزرگ خانواده هستم. پدرم را از بچگی از دست دادم. با مادر و خواهر و برادرم زندگی می کردم. 2 تا برادر و 1 خواهر داشتم. خواهرم تحت‌قاری بود و به مادرم وابستگی شدیدی داشت. از بچگی خیلی سختی کشیدم. هر کاری که فکرش رو بکنید انجام دادم. از واکس زدن کفش مردم گرفته تا باربری و دست فروشی. وقتی که الان که سالها از اون روزا گذشته به اون وقتا فکر میکنم خیلی عذاب میکشم. ولی خب مجبور بودم و باید هر کاری میکردم تا زندگی خواهر و برادرم رو تأمین کنم تا مادرم غصه نخوره و جای خالی بابامو کمتر احساس کنه. مامانم میگفت بذار منم برم خونه مردم کار کنم تا حداقل بتونم یه گوشه ای از خرج و مخارج زندگی رو بگیرم. ولی من دلم نمیخواست بذارم مادرم بره برا غریبه ها کار کنه. حاضر بودم خودم شب و روز کار کنم اما مادرم دست به این کار نزنه. همیشه آرزو میکردم وقتی که بزرگ شدم به قدری ثروت داشته باشم که هرچی مامانم میخواد براش فراهم کنم. دلم نمیخواست با فقرم کسی رو با خودم همراه کنم و تشکیل خانواده بدم. نمیخواستم کمبودای کودکیمو زن و فرزندم تجربه کنم. خلاصه یه روز تو یکی از خیابونا داشتم دست فروشی میکردم که آقا و خانمی که تو خارج از کشور زندگی میکردن اومدن نزدیکم و کلی ازم جنس خرید کردن. مردی که کمی فارسی هم بلد بود کارتشو به من داد و گفت که باهاش قرار بذارم تا یه روز برم و در مورد کار با هم حرف بزنیم. منم شماره‌شو گرفتم. انگار طلسم زندگیم همون روز شکسته شد. من بعد از تموم شدن کارم شماره اون آقا رو گرفتم و بهش زنگ زدم. بعدم با کلی صحبت و احوال پرسی قرار شد که به آدرسی که به هم داده بود برم. فردای اون روز به اون آدرس رفتم. وارد یه آپارتمان تجاری شدم. اون مرد صاحب اون دفتر تجاری بود و در داخل کشور این دفتر رو داشت ولی خودش ساکن آلمان بود. وقتی که وارد دفتر شدم با دیدن من از جا بلند شد و به هم خوش آمد گفت. وقتی دفترش رو دیدم خیلی خوشحال شدم که خدا همچین آدمی رو سر راهم قرار داده. ازم خواست که سر پا نمونم و بشینم. منم رفتم کنارش و روی مبل نشستم. گفت ازم خوشش اومده و دیده که دارم واسه فروش محصولاتم تلاش میکنم اونم به هم درخواست همکاری داده. بعدم گفت یه سری محصولاته که از آلمان وارد میکنه و میخواد کار بازاریابیشو انجام بدم. ازم خواست که روی محصولاتش کار کنم به جای حقوقم به هم درصد فروش میده. کانتر میتونستم روش حساب کنم. انگار خدا دنیا رو به هم داده بود. به هم گفت گاهی اوقات ممکنه که ایران نباشه و من باید حواسم به کار باشه. در اصل ما داشتیم با هم همکاری میکردیم. به خاطر همین خیلی خوشحال و راضی بودم. دیگه دغدغه جنس رو نداشتم. همیشه جنس فراهم بود که میموند فقط فروشش که اینم خوراک خودم بود. از بس از کودکی محصولات و کالاهای مختلف فروخته بودم برام کار زیاد سختی نبود. ولی باید حتما جایی می بود که بتونم اجناس رو تفکیک کنم و مدیریت کنم که همه چی رو برام فراهم کرد. چند سال از شغل جدید من گذشته بود و من تو زندگیم رشد کرده بودم. از نظر مالی خیلی قوی شده بودم. برادرامم بزرگ شده بودن و اونا رو هم کشونده بودم زیر پالو بر خودم. نمیخواستم بیشتر از این سختی بکشن و آسیب ببینن. هر ماه پشت هم کانتینر می اومد و ما با هم تو کل شهر و کشور پخش میکردیم و درآمدش رو برای صاحبش انتقال میدادیم.
ولی قبل از اون سود خودمون رو برمی داشتیم و بقیهش رو انتقال می دادیم. همه چیز داشت عالی پیش می رفت. دیگه 40 سالم شده بود. وقتی که دیدم از نظر مالی قوی شدم و وضعیت خانوادم هم عالیه، به فکر زندگی خودم افتادم. تصمیم گرفتم تشکیل خانواده بدم. اما دلم نمیخواست دختری رو که وارد زندگیم میکنم مثل بعضی از دخترای امروزی صورتش دستکاری شده باشه. دنبال یه دختر ساده بودم ولی پیدا نمیکردم. من خونه جدیدی برای خانوادم گرفته بودم و از محله قدیمی نجات پیدا کرده بودیم. برای خودمم یه خونه جدید گرفتم و از خانوادم جدا شدم، چون دیگه مستقل بودن رو نیاز خودم می دیدم. یه روز یکی از همسایه‌های جدیدمون دختری رو به مادرم معرفی کرده بود. یه دختر ساده و بی‌آلایش. مادرم گفت یکی رو برات پیدا کردیم. فکر کنم همونی باشه که دنبالشی. وقتی که قرار گذاشتن که من برم و اون دختر رو ببینم، تو نگاه اول از سادگیش خیلی خوشم اومد. فکر میکردم این همون زن زندگی منه. بیشتر به ظاهرش اهمیت میدادم تا زیباییش. دلم میخواست که دختر خوب و باطنداری باشه که بتونه خوشبختی رو برام بیاره. طاهره دختری بود که تمام شرایطی رو که من میخواستم رو داشت. اونم 29 سال داشت و منتظر کسی بود که پولدار باشه تا بدونه ازدواج کنه و خوشبخت بشه. طاهره تو زندگی سختی زیادی کشیده بود. دلش نمیخواست که خونه شوهرشم دوباره فقر رو تجربه کنه. طاهره وقتی که منو شرایط کار و وضع مالی مدید سریع قبول کرد. این بود که واسطه ای با هم ازدواج کردیم. من چون 40 ساله بودم دیگه تو مد و اینجور چیزا نبودم. سریع رفتم محضر رو عقدش کردم تا بتونم با یه جشن خانوادگی زندگیم رو شروع کنم. اوایل همه چیز عالی بود تا اینکه طاهره با دوستای جدیدی آشنا شد. اون دوستاش رو مد و زیبایی خیلی حساس بودن. هر کدوم چند تا عمل زیبایی انجام داده بودن. همیشه ترس از این داشتم که نکنه طاهرم تحت تاثیر اخلاقشون قرار بگیره. البته همونم شد. ترسم به واقعیت تبدیل شد. کم کم اخلاق دوستاش رو طاهرم تأثیر گذاشت. هر روز میگفت که تصمیم داره یه جای صورتش رو عمل کنه. یه بار بینی، یه بار گونه، یه بار مژه. خلاصه هر بار یه قسمت از اعضای صورتش رو جراحی میکرد. طاهره کم کم تبدیل شد به یه پلنگ امروزی. تو دلم میگفتم من تمام عمرم منتظر موندم که دختری نصیبم بشه که ساده باشه و من عاشق سادگیش بشم. نمیدونستم زن ساده من بعد از ازدواج با من با پولهای خودشو تبدیل به پلنگ میکنه که من با بودنش خجالت بکشم. ولی خب چون عاشق طاهره بودم و نمیتونستم بهش چیزی بگم، حاضر بودم که همه چیز رو تحمل کنم. هر چقدر که من اونو دوستش داشتم و عاشقش بودم، ولی برعکس طاهره به من هیچ علاقه ای نداشت و فقط به خاطر پولم بود که کنارم مونده بود. اینو بارها و بارها با صحبتاش به زبون آورده بود. هر دفعه من فکر میکردم که اگر خواسته های زندگیش رو فراهم کنم به هم وابسته میشه. اما من اشتباه میکردم. زنم بیشتر ساعت روز رو با دوستاش به دور همی بود. وقتی هم که برمیگشت حسابی خسته بود و میگفت خوابم میاد. بعدم میرفت و میخوابید. هر وقتم ازش سوال میکردم که تا این ساعت کجا بودی، چیزی جوابمو نمیداد. هر دفعه سر همین قضیه بحثمون میشد. من نمیدونستم طاهره با اون قیافه تا نصف شب کجاست و با کیه. من روزا حسابی درگیر کارم بودم و برای زندگی خودم و خانوادم تلاش میکردم. طاهره دیگه اون طاهره قبل نبود.
کاملا اخلاق و رفتارش مثل قیافش تغییر کرده بود. همش منو با مردای دیگه مقایسه میکرد که فلانی سبکش اینطوریه، فلانی تیپش اینجوریه و کلی فرقای دیگه. منم میگفتم این آقایونی که ازشون تعریف میکنی رو از نزدیک دیدی که داری از رفتارشون تعریف میکنی؟ ولی تا من این حرف رو میزدم دیگه ساکت میشد. تا اینکه یه روز به خودم گفتم از صبح سر کار نمیرم و سر کوچه منتظر میمونم تا رفت و آمد طاهره رو کنترل کنم. بعد از اینکه از خونه بیرون زدم تو ماشین نشستم و سعی کردم ماشین رو جایی پارک کنم که تو دید نباشه. 2 ساعتی گذشت که دیدم ماشینی اومد و جلوی خونمون پارک کرد. طاهره با افتضاح ترین آرایش و لباسی که داشت اومد و سوار ماشین شد. وقتی که سوار شد و نشست اول راننده رو بوسید و بعد حرکت کردن. قلبم داشت از تو سینم بیرون میزد. دستام میلرزید. لبام خشک شده بود. به هر صورتی بود پشت سرشون حرکت کردم. سرم داشت گیج میرفت. چطور ممکن بود؟ طاهره با اون وزن توی ماشین غریبه داشت به من خیانت میکرد. نمیدونستم طاهره از که این کار رو شروع کرده. من ساده متوجه نشده بودم. اونا رفتن و نزدیک به یه خونه باغ ویلایی از ماشین پیاده شدن و اون مرد غریبه در خونه رو باز کرد و بعدم دست طاهره رو گرفت و با هم وارد خونه باغ شدن. بعد از چند لحظه دیدم یه ماشین دیگه جلوی باغ ویلا نگه داشت. یه مرد دیگه هم پیاده شد و وارد خونه باغ شد. داشتم دیوونه می شدم. اینجا چه خبر بود؟ طاهره تو اون خونه باغ با 2 مرد غریبه چه کار داشت؟ دلم میخواست دهنمو باز کنم و زمین رو گاز بگیرم. دلم میخواست فریاد بزنم و بگم خدایا چی به سرم اومده؟ زنم تو این خونه باغ و بدون من چی کار داره؟ زنم تو خونه باغ بود و من بیرون خونه. نمیدونستم چی کار کنم. نمیدونستم برم داخل و جنگ و دعوا به راه بیاندازم یا زنگ بزنم که پلیس بیاد. تو زمان خیلی کوتاهی تصمیم خودم رو گرفتم و به پلیس زنگ زدم. خیلی زود خودشون رو رسوندن. وقتی که ماجرا رو براشون تعریف کردم یه نفر از مامورا از دیوار پرید داخل و در رو باز کرد. ما وارد شدیم. از پشت اتاق شیشه‌ای وقتی به داخل نگاه کردم طاهره رو دیدم در حال ارتباط با همون 2 مرد بود. حالم خیلی بد شده بود. دست و پاهام شل شده بود. به پیشنهاد یکی از اون مامورا روی پله نشستم. اما یکم که نشستم دلم طاقت نیاورد و رفتم داخل. طاهره با دیدنم خشکی زده بود. مأمور اول اون 2 مرد و همراه با طاهره دستگیر کرد. وقتی که طاهره رو داشتن از کنارم می بردن به صورتش تف انداختم و رومو برگردوندم. تمام غرور و غیرتم رو لگدمال کرده بود. پیش خودم فکر می کردم با پول من تمام صورت و بدنش رو عمل کرد ولی الان در اختیار مردای غریبه قرار داده. برا خودم و این همه سختی که کشیده بودم تأسف می‌خوردم که چرا همون اوایل زندگی که میگفت دوستم نداره طلاقش ندادم. من دیگه نمیخواستم حتی اسمی از اون تو زندگی و حتی شناسنامم باشه. رفتم و با کمک همون مأمور براش پرونده سازی کردم و تو زمان خیلی کوتاهی طلاقش دادم. چند سالی از اون موضوع میگذره و من دیگه الان اصلا خیال ازدواج ندارم و به هیچ کس نمیتونم اطمینان کنم. این موضوع رو هم به خیال سادگی خودم میذارم. دوستان عزیز، این بود سرگذشت دوست عزیزمون. اگر به چنین سرگذشت‌هایی از دوستان علاقه‌مند هستین و برای حمایت از ما لطفاً کانال رو لایک و سابسکرایب کنید و زنگوله کنارش رو فعال کنید. تا هر وقت چنین سرگذشت‌هایی از دوستان به دستم رسید و در کانال قرار دادم
به شما اطلاع داده شود. ممنون از اینکه امروز هم تا پایان این سرگذشت در کنار ما بودین. شما را به خدا می سپارم.